یه روز آلبرت انیشتین سر کلاس روی تخته نوشت 9 ضرب در 1 مساوی 9. 9 ضرب در 2 مساوی 18 و همینطور ادامه داد تا رسید به 9 ضرب در 10 مساوی 91. کلاس از خنده ترکید چون انیشتین اشتباه کرده بود. دانشجوها شروع کردن به مسخره کردنش. انیشتین صبر کرد تا همه ساکت شن و بعد گفت من 9 تا جوابو درست نوشتم ولی هیچ کسی تحسینم نکرد. اما به محض اینکه یک اشتباه کردم همگی شروع کردیم به خندیدن. این یعنی حتی اگه یه آدم موفقم باشی جامعه فقط اشتباهاتت رو میبینه. یادت باشه اشتباه کردن بخشی از مسیره. همونطور که خود انیشتین گفته بود فقط یه آدم هست که اشتباه نمیکنه و اون کسیه که هیچ کاری انجام نمیده. در رشد محتوایی هست که کمکت میکنه هر روز 1% بهتر بشی.